همراهان گرامی و همیشگی، درود بر شما. در یک گزارش تازه و غیر منتظره خبرگزاری یانگ وب در آلمان گفته است که منابع موثق از اقدام جمهوری اسلامی در انتقال نیروها و تجهیزات نظامی به مرزهای اسرائیل خبر می‌دهند. به گفته این منابع، این انتقالات از طریق سیل راهپیمایان 40 انجام می‌شود. این خبرگزاری گفته است که جمهوری اسلامی از فرصت تجمع گسترده زائران 40 به عنوان پوششی برای ارسال تجهیزات نظامی و انتقال نیروهای خود به مناطق نزدیک به اسرائیل استفاده خواهد کرد. مقامات امنیتی منطقه با ابراز نگرانی از این اقدام هشدار دادند که این تحرکات می تواند منجر به افزایش تنش‌ها و وقوع درگیری‌های جدی در منطقه شود. تحلیلگر نظامی این نشریه افزوده است که این تغییر استراتژی نشان دهنده تلاش جمهوری اسلامی برای دور زدن سیستم‌های پیشرفته دفاعی اسرائیل است. به گفته او، جمهوری اسلامی به دنبال استقرار موشک‌ها و پهپادهای خود در نقاطی نزدیکتر به مرزهای اسرائیل است تا فاصله کوتاه‌تر احتمال شناسایی و انهدام پیش از رسیدن به هدف را کاهش دهد. این منابع همچنین اشاره کردند که جمهوری اسلامی در حال بررسی استفاده از مناطق مختلف در سوریه، لبنان و عراق به عنوان پایگاه‌های پرتاب موشک‌ها و پهپادهای خود است. مقامات این کشورها به صورت جدی به جمهوری اسلامی هشدار دادند که پرتاب هر گونه موشک یا ارسال هر گونه پهپاد از خاک این کشورها با محکومیت شدید جامعه بین المللی و مقامات این کشورها مواجه خواهد شد. تحلیلگر نظامی یانگ ولت میگوید که این اقدام اگر جمهوری اسلامی بتواند آن را عملی کند به طور قابل توجهی واکنش اسرائیل را دشوار خواهد کرد، چرا که میتواند زمان واکنش اسرائیل را با مشکل مواجه کند و به جمهوری اسلامی امکان دهد که ضربات اولیه‌ای وارد کند که اسرائیل برای مقابله با آن آمادگی کمتری داشته باشد. تحلیلگر نظامی این نشریه معتقد است که این تحولات میتواند شرایط لوجستیکی نظامی منطقه را تغییر دهد. بسیاری از کارشناسان نیز بر این باورند که اسرائیل هم به طور مداوم به دنبال راه حل‌های جدید برای مقابله با این تهدیدات خواهد بود و احتمال وقوع درگیری‌های گسترده در آینده را نمی‌توان نادیده گرفت. در همین حال یک مقام ارشد امنیتی جمهوری اسلامی هشدار داده است که اگر مذاکرات آتش‌بس در غزه به نتیجه نرسد، جمهوری اسلامی به اسرائیل حمله خواهد کرد. این مقام امنیتی در گفتگو با رویترز گفته است که اگر روشن شود که دولت بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل مذاکرات نتیجه بخش با گروه حماس را به تأخیر می اندازد، ایران و متحدانش از جمله حزب الله حمله مستقیمی به اسرائیل ترتیب خواهند داد. در همین حال 3 مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفتند که تنها دستیابی اسرائیل و حماس به توافق آتش بس می تواند جمهوری اسلامی را از حمله مستقیم به اسرائیل منصرف کند. حمله ای که جمهوری اسلامی آن را انتقام کشته شدن اسماعیل هنیه رهبر سیاسی حماس در تهران می داند. هرچند که اسرائیل تا کنون مسئولیت این کشتار را بر عهده نگرفته است. در همین حال وبسایت اسرائیلی واینت گزارش داده است که مقامات ارشد سرویس‌های امنیتی این کشور روز پنجشنبه به وزرای اسرائیل هشدار دادند که حمله رژیم جمهوری اسلامی و حزب الله گروه نیابتیش به اسرائیل ممکن است به شکل ترور شخصیت‌های بلندپایه انجام شود. بر اساس این گزارش، این مقامات به کابینه امنیتی اسرائیل گفتند که حزب الله و جمهوری اسلامی می‌توانند به جای پرتاب راکت و پهپاد پاسخ کشته شدن فؤاد شکر در بیروت و اسماعیل هنیه در تهران را با هدف قرار دادن وزرا، نمایندگان مجلس، افسران ارتش اسرائیل و یا مقامات ارشد شین بت یا موساد بدهند. پیش از این روزنامه بریتانیایی گاردین روز 19 مرداد نوشته بود که جمهوری اسلامی ممکن است به جای حمله به اسرائیل اشخاصی را که معتقد است مسئول کشته شدن اسماعیل هنیه رهبر سیاسی حماس در تهران هستند هدف قرار دهند. بر اساس این گزارش گمان زنی ها بر این است که جمهوری اسلامی با هدف قرار دادن اشخاصی که با اعضای آژانس امنیتی موساد اسرائیل همکاری داشتند انتقام بگیرد. اسرائیل اگرچه مسئولیت کشتن شکر در بیروت را بر عهده گرفته، اما هنوز در مورد کشته شدن هنیه در تهران اظهار نظری نکرده است. اینها همه در حالی است که رژیم جمهوری اسلامی تحت فشاری مضاعف از سوی هوادارانش
برای اجرای یک اقدام مؤثر نظامی علیه اسرائیل است. بسیاری از هواداران جمهوری اسلامی این روزها اینگونه مطرح می کنند که اگر قرار است پاسخ چنین اقداماتی علیه امنیت ملی، آن هم در خاک ایران، به صورت گسترده و نظامی داده نشود، پس این همه هزینه برای سیستم های موشکی و پهپادی برای چه بوده است؟ و اگر قرار است آنها به کار گرفته نشود، دلیل توسعه آنها چیست؟ به ویژه آنکه سیستم های موشکی و پهپادی قابلیت دفاعی ندارند و تنها برای تهاجم توسعه داده می شوند. همزمان با گمان زنی های مختلف از اقدام تلافی جویانه جمهوری اسلامی و گروه های نیابتیش علیه اسرائیل، معاون سخنگوی وزارت دفاع آمریکا پنتاگون هم در بخشی از نشست خبری درباره احتمال پاسخ نظامی جمهوری اسلامی گفته است که این رژیم می تواند انتخاب کند. من فکر می کنم که در انتقال پیام درباره دفاع از اسرائیل بسیار صریح بوده ایم. ما همانطور که در 13 آوریل از اسرائیل دفاع کردیم، از آن دفاع خواهیم کرد. بنابر گزارش رسانه‌های آمریکا، در شامگاه 25 مرداد، سابرینا سینگ، معاون سخنگوی پنتاگون، در بخشی از این نشست خبری درباره احتمال پاسخ نظامی جمهوری اسلامی و گروه‌های مقاومت به ترور اسماعیل هنیه، رئیس پیشین دفتر سیاسی حماس در تهران و فواد چکر، از فرماندهان ارشد حزب الله لبنان در بیروت در حمایت از اسرائیل گفت: جمهوری اسلامی می‌تواند انتخاب کند، اما این انتخاب می‌تواند موجب هشیمانی سران این رژیم شود. سابرینا سینگ، معاون سخنگوی وزارت دفاع آمریکا، با اشاره به گزارش‌ها درباره روابط دفاعی ایران و روسیه، شراکت و همکاری این دو کشور را نگران کننده دانست. او همچنین در پاسخ به سؤالی درباره دیدار اخیر مقامات بلند پایه ایران و روسیه گفت: من نمی‌توانم درباره این سفر گمان زنی کنم، اما غیر از این ما شاهد تعمیق همکاری و روابط میان جمهوری اسلامی و روسیه همزمان با جنگ نامشروع روسیه در اوکراین بوده ایم. ما شاهد تعمیق این شراکت بوده ایم. این مقام پنتاگون مدعی شد: ما شاهد تلاش روسیه برای کسب تسلیحات از جمهوری اسلامی بوده ایم. من نمیتوانم درباره جزئیات این سفر گمان زنی کنم، اما شاهد این سفرهای مقامات طی دو سال گذشته بوده ایم و به دقت آنها را زیر نظر داریم. ایالات متحده اخیراً در پی بالا گرفتن تنش‌ها در خاورمیانه، حضور خود را در منطقه گسترش داده است و گروه ضربت ناو هواپیما بر ابراهام لینکلن همراه با 4000 تفنگدار دریایی به این منطقه اعزام شدند. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید، با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت‌ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال، با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو، هیچ کدام از برنامه‌های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.